خدای همیشه مهربونم، ازت میخوام که تو این روزهای پایانی سال قلب همه اونایی رو که دوستشون داریم رو شاد کنی، مشکلاتشون رو آسون و دعاهاشون رو مستجاب کنی. خدایا به عزت و جلالت قسمت میدم همه دلها رو پر از امید، همه خونه ها رو پر از خیر و برکت، همه عزیزانمون رو عاقبت به خیر و همه بیماران را شفای کامل عنایت بفرما. این ویدیو رو برات فرستادم که بگم امیدوارم که الهی توی سال جدید بهترین ها رو از دستای خدا هدیه بگیریم و امیدوارم که سال پیش رو هرچی اتفاق خوبه تو زندگی تجربه کنی. الهی آمین.